دوستا وقمای گل سلام. بعضی دوستا گله مونه که ما نام خورده ویدیو نمگم. ما از امشن از ما همیشه همیتر بوده که دوستا کسته شاید من میشناسه توی فیسبوک. به هر حال تر معلوم میشه که تمام دوستا کسته که این ویدیو رو گوش نه شاید نمیشناسه. نام از ما خداداد است. ما بلی فیسبوک خود خورده نامی خدادادی آزره کسته مگم. البته ما صرف نام از ما از طرفی لیگل نام ما مطلب که والدین میشته بریم. او نام خداداد است. ای ازاره را کسته یا ازره را ایر ما خود می اداپت کردم از دیجیتال نام کسته چرا که ما قوم خوش دارم قومای خوش دارم خاطر نام ازرگیر کسته اداپت کردم. خب د پیشنه ما کسته د 28 فوریه د فیسبوک پیج خو د نام فکر و نظر د اونچه که ما ویدیو اپلود کرده بودم کسته تایتل از ویدیو کسته ما شمور میخوایم نشو بیدم دیگه تایتل از ویدیو بود آزره از تقابل تالان شمال و جنوب قد سمندری راه چیز یاد گرفته میتونه. این مطلب تایتل از ویدیو بود. د زیر از ویدیو دوستا کسته گلوک سوالا پرسان کده ما کسته موقع ملاو نمیشه درو که ما تمام ازی سوالا جواب بدم. ما از خاطر پیک منم مطلب کدام موضوع کسته تیم که موقع ملاو شد کدام موضوع ما در نظر از ما اهم معلوم میشه که ما موضوع کسته پیک کن بخشش باشه دوستا موقع ملاو شد انشالله کسته جواب تمام شماره کسته میدم. لیکن فی الحال کم مصروف است کم می لایف کسته کم مصروف فی الحال. خب منی ازی کسته ما یک چیزه کسته یک برارمو در نام الیاس هزاره ای کسته یک سوال پرسان کرده بلکه یک آیدیا شیر کرده و نظر از من خواسته چرا که سوال و این آیدیا کسته تعلق شی قد هزارستان است یا قد هزارجاد است. چرا که ما وطن خوش داره کس آبایی ملک خوش داره هر حاضره که در هر کنج دنیا باشه او کسته یک تعلق عاطفی کسته یک محبت ولا تعلق قد درجات داره. بزمزو خاطر کسته چای که از درجات مخفوضه باشه یا انشالله که داینده اول از خدا کسته اگر آزاد چنه دینوار یک ملک باید مردما کسته دباره زو ملک ضرور کسته سوچ منه. خب مو کسته ایدیزی دوستور کسته قد شمو شیر منم که در صورت کامنت ازنار از بعد بزمان نظر فکر از خود خور کسته مگم. خب اول این مگه کسته سر ما ویدیو شما را گوش کردم. I have an idea. مو مردم ده هزارجات او خاص زمینای زرخیز نداره. البته امی جدید طرز دهقانی که در نامی هایدروپانیک کسته فارمینگ است امی چطوره؟ چرا که منی بندی کمر و جای کم حاصلی زیاد داده میتونه. خب دوست مو کسته مگه ای هایدروپانیک را کسته کانسپت شیر کسته گفته آیا ای کسته برای هزارجات وری جگه کسته در نظر ازی قوما کسته زمینای هزارجات حاصل خیز نیست زمینایش کسته کم است و گبزنا صحیح است و موسم کسته شما خبر نیخ است تر که مثلا پنجاب و سند اونای ازرگوی زیادتر که از کویت است اونا فامیلیر سند و پنجاب کست تو 4 فصل داری واقعی 4 فصل داری چرا که اونجی یخیایش هم کسته زمینه سبز است. باز آوی دریام همیشه است زمینم کسته آوار است و همیشه از بال کی سیلاب مای دیگه از ملی هیمالایاز کی سیدیمنتس کی میره مطلب خاگر کی میره و خاگ ازو کسته میشه زرخیز خاک کسته متر است. خو خام خا دیگه دم قابل ازو هزارجات کسته شما خبر استین که تمامیشی ناوا است. ناوا مطلب شسته که اونجا ویلیزه خالی ویلیزه دیگه الو ویلیا کسته خرابی ناوا کسته یگی است تیم که توی تر ویلیز است مطلب توی تر در صورت ناوا کی توی تر شیبش که تو جورنی خو رای افتور کسته میگره. بزمزو خاطر کسته دا درجات ای مشهور است که مگه ای پیتاو روخ است یا سایه روخ است دیگه ای پیتاو روخ و سایه روخ است خاطر ازی است که اگر کوه بز یک طرف کو اگر افتاو بزو سایه زو کو دیگه طرف را کسته سایه منه دیگه مزو خاطر کسته اینی لیمیتیشنی از درجات است و دیوم که مطلب تو کوبند کسته هم تر ویلیز در صورت ازو کسته او برای مدرن اگریکلچر کسته برای زو سخت میشه چرا که مثلا مدرن ماشینای کټه کټه کی تو برای ازی که مثلا تو زمین را شخم مزنی یا فرمسال حاصل را جمع منی و غیره و غیره کسته برای زو کټه کټه ماشینا د کار درو ماشینا خو بزو قسطه قدر کی بلی کوار کنه دیگه مزو خاطر تو نمیتنی
کٹه هیوی مشینری که برای اگریکلچری صنعتی اندستریال اگریکلچر که است تو برای زود د صنعتی لیول اگریکلچر نمیتونی اور ریزه دهقانی والا اگریکلچر تو میتونی. پس امز خاطری سو چیزی دوست مو که مگه ای هایدروپونیک والا که است. هایدروپونیک بیسیکلی چیز است که تو ذره دی خاک نداره. تو مثلا که است تو میتونی من یک دونه پایپی چیزا که است تو کنی نرمالی که است چرکی پایپ پلاستیکی پی وی سی که علامه اونار که است منش سولاخ نه بزو که است تو امون نیوترینت را امو خوراک را امو مینرالز که یک پودا که است از منی خاک ذره در تور که است منی آوش میکس منی آوش که است میکس منی بزو که است چرکی پایپ بس تو بذری پایپینگ تو میتونی اون شما آوش کردن دیگه ذره دی گفتو از منی تو میتونی چند منزل که است جور کنی دیگه این مثلا تو که است د جایزی که تو ورتیکال فارمینگ کنی چرکی تر زمین که تو منی بخشش باش هاریزانتال کنی مطلب تر سطحی فارمینگ کنی که یک گلوک زمین د کار در تو میتونی ورتیکال که است یا مثلا عمودی تو مطلب فارمینگ کنی که مثلا تو یک بلوک چیزا که است یعنی بله یک در ریزه زمین تو که است میتونی چرکی بشک جای تو کم است لیکن طرف آسمان خو هر شخص بال رفته میتونی دیگه عمودی تو میتونی چیزا کنی امزو خاطر که است تو میتونی فول ریزه زمین در که است د کلان پیمانه کنی. خو این ایده خوب است مطلب کانسپتی هایدروپونیک که است برای ویجیتیبلزی ساده که است خوبه. این الفر مثال که است تو میخوای سلاد کشت کنی برای زی صحیح است یا فر مثال که است تو میخوای که است چیزا کشت کنی نامش چیز خربوزه کشت کنی د عنوان مثال که است یا فر مثال که است تو یعنی مطلب سبزیجات یعنی چیزایی که مطلب زود خراب میشه تو کنی. لیکن اگر تو میخوای او چیزایی که بنیاد زراعت است او استیپل فود او فودی که بنیادی خوراک انسانی است مثل گندم وری مثل چاول وری یا فر مثال مثل چیزا وری کورن وری چرکی هر علاقه که است د عنوان ریجن که است اونا که است دایت مردما یا که اونا د بلی گندم بوده مثلا که است سیویلایزیشن رگر تو توکن مثلا که است د علاقه میدل ایست و علاقه مثلا ساوت ایشیا که است یا فر مثال علاقه بلکه علاقه ایشیا ان جنرال که است پوره ایشیا نه البته میدل ایست و سنترال ایشیا و ساوت ایشیا اینا که است خوراک از نه بنیادی طور پر ویل گندم بوده. حالی ایست ایشیا که است مثل چاینا و ژاپن و کره و اینا که است خوراک از نه بلی چاول بوده. دیگه نال منی امریکا که است د موجوده جای امریکا که است اینا که است د بلی جو بوده بلی جوری د ازرگی که جوری مگی جواری که است بخشش باشه جو نه جوری که است کورن بلیزی که است بوده. خوالی تو نمیتنی بنیادی اگریکلچر بنیادی خوراک تو که است تور که است بنیاد چر د بلی چیز بلی برای هایدروپونیک که است بلی و دویم گبی است که این خوراکا که مثلا ما میگیم مثلا چاول است گندم است یا جوری است این نه صرف که است برای خوراک انسان استعمال میشه یک است برای خوراک جانورام که استعمال میشه. نه فر مثال اگر شما در دور از مو زیاتر کنزمپشن که بشه گوشت خروم شه حال گوشت خرور تو کلان پروداکت از که است یا گندم چاول است کورن است دیگه برای که تو پروتئین یا انیمال پروتئین تو جور کنی هم تو ذره دی موضوع چیز داره بس تور نمیتونی قط هایدروپونیک کنی یعنی لیمیتیشن هایدروپونیک است. خب ما که است یک خوب شد مطلب جواب از دوست مو لیکن ما میخوایم یک کمی سوال رقم براد کنم ما مطلب میخوایم یک دیگه نگاه که است تو کنم این یک فرضیه است خو این مطلب یک هایپوتزیس است چرا که مطلب فعلا از رجاد شما خبرین که مخبوزه دیگه زیر دستی د اختیار حضرت نی حاضرگو اختیار خانی نداره اختیار اولاد خلا نداره دیگه او چی که اختیار ملک داشته باشه فرضیه است اگر صبح که است ملک آزاد چنه چرا که فرض خواهد انسان هر تیم میتونه مطلب مقصد از فرضیه است که مو سوچ کنی فکر کنی وقتی که مطلب مردم سوچ کنه فکر کنه دوبارهش ایده باشه ان شاء الله یک روز که ملک آزاد بود مردم د ذهن چ الریدی مطلب است که مطلب موقت چطور کنی دیگه نال بری ازی که مثلا مو سوچ کنی که مثلا که است هزار جاد اگر صبح ان شاء الله باشه آیا برای زو کست کدام اقتصاد کست بنیاد زو ملک کست برای کدام اقتصاد باشه آیا زراعت خوب ایریا است مثلا کست زراعت پتانسیل داره برای اگریکلچر یا مو کست باید دیگه طرف کست تو کنی از لحاظی
از اینکه مثلا که است زندگی از رگو که است زیاتر منی از درجات که وده خو معلوم دار است مطلب ولی جو کوبنده شهر خو نیه دیگه کوبنده دیگه بس مردم باید سلف سفیشینت باشه یعنی مطلب نه باید خوراک هم خودش پیدا کنه پوشاک هم خودش پیدا کنه برای کی رفت آمد مونه برای زو هم که است امزو زمین که است بدر کنه برای سوخت برای فیول هم که است امزو بدر کنه برای علاج هم که است بلی امزو که است دیپند کنه دیگه امزو خاطر مردم که است زیاتر کی بوده او صرف برای امزو سروایول والا که است اقتصاد بوده این مطلب اقتصادی که تو بگه گروت والا اکانومی نبوده دیگه امزو خاطر وقتی که تو ملک بلی ملک که تو گپشی گپ مزنی تو از جنرال از قوم که تو گپشی مزنی تو نمیتونی که است ریلای کنی بلی زو چیزا تو باید که است بلی گروت اکانومی که است سوچ کنی برای زو دیگه مو باید اول که است توخ کنی که رول اقتصاد منی معاشرای دیگه دنیا مری دیگه ملکا که است اگریکلچر چی درسته آیا از درجات بیشک زمین چه خوب باشه مثلا ایتر که دوست مشارکت که ما گفتیم مطلب کوهستانی علاقه است بس یخ است یک تیم کلان است که است برف مشه و یخی است دیگه اونجا کشت و کار نمیشه دیگه امزو خاطر که است یک مختصر موسم داره که مطلب اخیرای بهار و تابستان که است صرف اینی یک ریزه فصل برای یک ریزه ویندو برای کشت و کار داره دیگه خو لیکن خوشقسمتی ترسته که آو داره دیگه خوشقسمتی از درجاتی ترسته که او کسته چرکی کوبنده اگر تو زمین که آوار باشه مسئله ترسته که تو سرفیس ایریایی که تو استعمال میتونی که تو کشت میتونی او محدود میشه اگر تو مثلا کوبند کسته تر زمین که فولد میشه کوخ مطلب زمین است که فولد شده زمین است که قطع شده بس تو چیکارش تو سرفیس ایریا تو زیاد داری د سرفیس ایریا مطلب شسته که تو امو ایریا که تو هسته مو جغرافیکل ایریا که تو داری امور کسته ایریا که تو قابل استعمال میتونی اور کسته کلان منه خب ما از چیز لحاظ کسته تو اونم مطلب ما شمور خامیاش گفتم این ما کسته پتانسیل شیر مگم بزبات کسته مگم که اگریکلچر صحیح ایریا است مو بلش فوکس کنی یا نه کنی کدام ایریا صحیح است که مو بریزو فوکس کنی خب ول بیل ما پتانسیل از درجات بگم از بعد مو کسته دوباره چیزش کسته مگه پتانسیل از درجات دی ترسته که نیچرال بیوتی داره از تمام کلانترین طاقتی که از درجات داره خوشنمایی قدرتیش است قدرتی طور پر بسیار زیاد خوشنمایی ملک است دیگه هر دویم کلانترین طاقتی از درجات ای است که مردمایش مهربان است مردمایش که است امن پسند است مردمایش که است خوشخنده اما غریب سی غریب حاضر که تو کنی ممکن است دندناش برو بدر خنده مونه قد چیزا قد خنده پیشانی که است تو ویلکام مونه که تو رفت آمد مونه که گپ مگه فرندلی است جلدی قد تو دوست میشه دیگه امن است نه مطلب شما دورانی طالبان خیلی کمی جمهوریت کی عادت دمونی دوری جمهوریت کی ناگب شیر مگه دیگه عالم دمزو دور که است شما وش ممکن که مطلب فارن توریستا کی مادیاونای کی ان جی اوز کی کار میکرد خاتو مرتکا انگلیس فارنر د دیگه جای افغانستان جان نه د خطر و د هزارجات هر جای کی اونم فل امن امان فل بیغم بغیر گو گارد بغیر گو چیز مردم تریول میکردن بیغم که است رفتن دیگه اینی دو چیز که است که مثلا یا خود نیچرال بیوتی خودی هزارجات که است و دیو مردمش کی آرام است خوشخوی است خوش همیشه ویلکامینگ است اینی دو چیز که است بسیار اترکتیو جرمونه از درجات که است برای توریسم که است خب به زنال شاید شما بگین یار توریست خب مطلب بسیار شاید کم باید لیکن اگر فعلا خب افغانستان دیگه افغانستان خب بدنامه اگر روز بعض درجات واقعی یک ملک جور شونه واقعی پتانسیل دمنیش که است بسیار زیاد است و ای قد اگریکلچر چیز کانکشن داره به زنال که است ما برایشم که است مگم لیکن پیش از که ما مطلب درباره اگریکلچر بگم که مطلب مو چیکار میتونه شونه این کیس اگر ان شاء الله در فیوچر اگر و آزاد چنه ملک مطلب چطور میتونه شونه اول باید سوچ کنی که آیا این صحیح ایریا است که مو دبلش فوکس کنی یا نه کنی برای زو کسته مو باید اول تو کنی که اگریکلچر کسته یا زراعت کسته چند فیصد اقتصاد دیگه ملکار کسته جور منه خب بور مثلا کسته مردم کلو میشه که گپ شما یا ژاپن مثال شیم ده یا که امریکا میده ما چرت امریکا میشتم دیگه ما خامخا یه ملک باید مثال چی بدم چرکی زیاتر میشناسم این ملک نسبت ده دیگه ملک خو اینالی ژاپن رو بگی چرا که مثلا کسته مردم هم یار ژاپن یک ریزه جزیره است و دیگه کسته زیاتر اندستریال دیگه شما وشنین که میشه نامی هر چیزی که جور نه کوالیتی است چای که گاڑی جور منه چای که الکترونیکس جور منه چای که مدیکل دیوایسز جور منه چای که فر مثال هر چیزی که ژاپنی جور منه او مطلب کوالیتی مطلب او کسته اکسپورت کوالیتی است خب
منه لیکن ژاپنی‌ها باز مهنت است، باز ملکشم خو سرسبز هم است. دیگه شما خبر هستین که مثلا منه ژاپن که است فیشینگ چرک مایش روش بعض اوقات شورت ویدیوهاش نه که مثلا که است منه مارکت شی که مردم بولی مور قیمتای چه قیمتای مایی چقدر گران است. یا فر مثال بعضی قیمتای گوشت گور اونا که چقدر گرانه، بعضی ویجیتیبلز حتی هندوانایش که است چقدر گران که است، مطلب چیزا نسبت دیگه ملکا. خو اگر فر مثال که است اونجی کوالیتی والا که است که جورنن هر چیز که فر مثال اگر گوشت گاو هم قز گران که است سودا نمگم که هر گوشت گاو نه، باز مخصوص نسلا که است پرودوس منن، باز که است فیش که است موتر منن، مثلا باز میوه ها که اونا منن دیگه. خب باوجود امزو که مثلا بسیار نوکا اگریکلچر دارن، بس بیل مو مجموعهش میگی، بیل مو صرف اگریکلچر نمیگی، مو میگی اگریکلچر هم فشری، یعنی مطلب که فیشینگ منچر که ژاپنیا صرف خود ژاپن فیش نمونه، اونا پوره سمندریای دنیا که است فیشینگ منن. شما شندین که اونا که برای فیشینگ بخی که بعضی ارگنایزیشنز مثل گرین پیس وری بخی احتجاج منن دم رای کشتیاش که است استاده مشن چر که اونا که است ویلز که استن که شکار منن دیگه برای شکار ویل که است اینم د فول د منی علاقه یخ بندان یا مثلا د شمالی علاقه که است که فول ژاپن دور نه جگه ما این که است فیشینگ منن دیگه. باوجود اگر مو که است اگریکلچر فیشینگ را که از باردر ژاپن برو بدرم شه بخی د منی دیگه علاقه دنیا که است مورن برای فیشینگ اورم خچ شامل کنی و جنگلات یا فورستریوم که است دمنش انکلود کنی، یعنی سی دیفرنت ایریه چیزر که است شامل کنی که چقدر جی دی پی ژاپن جورنه 0.9 یعنی 1% چرم نمونن دیگه 0 اشاریه که است 9 یا مثلا 0.9 دیگه پرسنتی چیزه که است یا فیصدی جی دی پی ژاپن است دیگه. تو تو کنو که 99 فیصدی دیگهش که است دمونه دیگه سکتر است. خب بور بگی کدام سکتر کلانترین سکتر چیزی ژاپن را که است جورمن شما یقین چون ما نه ما چر که مو همیشه تر سوچ من کار نه خوب گاڑیاں جوړ نه خوب الکترونیکس جوړ نه مطلب هر چیز کی جوړ نه اونا زیاتر ایم شی است که وہ ایکسپورٹ کنه دیگه. سرویس سکتر دمنی ژاپن که است 70% ما نس خاطر زیم بار بار ریپیت نم که شما امپورتنس بفهمید که 70% جی دی پی ژاپن که است از من سرویس سکتر ما. خب ژاپن هی گریزه ملکه سو آل بور امریکا رو بگیری خال امریکا شما خبرن چقدر کٹم ملکه رنگه بریازم وری است که هر 4 فصل داره. مثلا شما د منی ملک شما فل گرم علاقه می رنگه فلوریدا وریم که است پیدا میتنین که هم نمی هم گرمی اردوش که است داره، نرم گرم خشک والا صحرایی علاقه هم که است شما پیدا میتنین، گرم و معتدل والا علاقه که است شما پیدا میتنین، یخ و معتدل والا هم پیدا میتنین، یخ بندان والا هم که است پیدا میتنین. یعنی اگر تو هر چیز تو کنی دریا است، سمندر است، فرش واتر لیکس است، زمینای زرخیز است، جنگلات است، گرم یخ هر علاقه که تو بگی و زمینم کلو دارن و اندستریال پیمانم که است مونن دیگه. شما خبرن که امریکایی چطور مونه دیگه. مثلا اونا اگر شما خبر باشین که او چیزی که مو الواکادو میگی پورا کټ زمینای کی د بلې حال ما خبر نیم که مطلب بلې چند صد ایکڑ یا مطلب بلې چند هزار ایکڑ والار کی جور قد کټ ماشین الواکادو کشت منن الواکادو کی پخته شد میگرن چیزا من پورش پرتاونه صرف بیچ چرجم دیگه پوری الواکادو که است گنده بنال شما خبرن که الواکادو این قص کټ که است چیزام شه دیگه. تو کنو مطلب چی قز پارت اگریکلچر خنج زایمونه یعنی مثلا دوران کووید که اینجا بود و ما د خودی نیویورک مطلب اپ استیت بود اینا که است چند میلیون که است شیر گور که است زای کردن چند میلیون لیتر که است انت صرف از خاطر ازی که مطلب مو پرایسی شیر که است د منی مارکت که است نگاه کن حال دیگه مطلب تو خود تو توقع که مثلا این که است اگریکلچرل آوتپوت ازی ملک که است بسیار زیاد است و بسیار زیاد که است اکسپورت هم منه. باوجود از او اگریکلچر که است د منی یو اس که است صرف 5.5% جی دی پی یو اس جورنه. یعنی اگر تو فر مثال بگی امریکا 100 روپیه که اینکم داشته باشه از منی 100 روپیه که است 5.5 روپیه که است صرف اگریکلچر است که باوجود این قدم گفتم که زمین چرتو کنی و چیزاش که است این پیش عام آدم که است 100 1.5 200 ایکڑ است اونا در نظر خید نمیرن که است مثلا ما خالی تو میگم که مطلب چقدر زمین اویلیبل است د پیش مردم که است این د پیش فول ریزه دهقانا و کسانایش که است نه دیگه ونال مستن که است
باوجود NMZ کسته ما میگن که مطلب اگریکلچر کسته صرف 5.5% چر جور منه. باقی سرویس سکتر خب مطلب نال مو کلانترین حصه جی دی پی امریکا کسته کلانترین چیز جور اما تر که ژاپن کسته 70% چی سرویس سکتر پرودوس میکرد از امریکا کسته از او قدم زیاده نه این 77 تا 78% چی کسته جی دی پی امریکا کسته سرویس سکتر منه. یعنی سرویس سکتر د دیگه زبان سرویس سکتر کسته کلانترین حصه جی دی پی یعنی 3 کوارتر کسته یعنی تر بگی کی 3/4 جی دی پی پیشرفته ترین ملکار مثل ژاپن و امریکا و سرویس سکتر جورنه. اگریکلچر در مقابلش کسته 1% تا 5% رکسته جورنه. دیگه مطلب در دیگه زبان مایتر بگم که اگر صبح شما از رجا داره آزاد شدن اگر شما میخواین نور کسته ترقی کنین او ملک ترقی کنه و بهتره بله پای خستادش نه اگر مو برای اگریکلچر فوکس کنی در نظر از ما کسته او صحیح ایریا نیست باید کسته او اگر میخوای ترقی کنه و باید کسته دیگه سکتر زرتو کنه خاص طور پر سرویس سکتر باز ما اینال کسته برای زمان خو شما بگین یارو خو ژاپن است او امریکا و نخ پیشرفته ملک است دونج کسته مردم اینکم شم زیاد است باز اسپندم کسته مردم زیاد مونه یا خو ازرجات خو غلیب ملک ریزه ملک دیگه علی مطلب ریزه علاقه مردم خین کم هم نداره باز مردم کسته سرویس سکتر و قص چانسی دیولپمنت منیزونی است اگریکلچر هی مردم همون جی زندگیش قدم زو وابسته است اگر مو بلیز چکنه میشه خب بور مو یک دنه ملک رو میگی که مو یار مو اگریکلچر ملک است پاکستان کسته مو اگریکلچر ملک اگر شما هر کدامش که مطالعه پاکستان میخوانین اول هم شما میگه که پاکستان یک زرعی ملک ہے دیگه اگر پاکستان زرعی ملک است شما کسته از ریزگی اونار د اسکول پڑھاونه که پاکستان एक زرعی ملک है امو زرعی ملک کرکسته متوقعنی کی زراعت من پاکستان کی همونطور که ما در مریض ویدیو گفتم که هم که سیند و پنجابی پاکستان کسته 5 دریای دیگه 5 دریای جایی میشه ایندس ریور جور نه دریای سیند کسته جور منه حال دیگه این 5 دریا کسته خاگی حاصل خیز میره زمین چه حاصل خیز است موسمی گرم داره 4 موسم کسته از بنی 4 موسم کسته یخیاش هم کسته حتی که پرودوس منه خو زمین هم کسته آوار است یعنی تمام چیز کسته بریش کسته اویلیبل است و اکسپورت کدو برای مارکت کراچی و بندرگاه داره که مثلا کی اویلیبل هر چیز تو میتونی د قراری فول د کم قیمت کسته تو د منی انټرنیشنل مارکت کسته بوبری زرعی پیداوار کسته خو تمامی چیز که تو بگی برای زرعی ترقی کسته ضرورت داره د منی پاکستان کسته اویلیبل است خو باوجود از که پاکستان مگه پاکستان یک زرعی ملک ہے و ایر کسته د بنی درسی چیزی هم مگه زراعت کسته اگریکلچر او صرف کسته 22% جی دی پی پاکستان جو 22% چی کسته دیگه نه پاکستان هم کسته سرویس سکتر از تمام زیاد است خب بار تو بگیر پاکستان هم از سر افغانستان مختلف افغانستان بالکل مختلف خود دوران جمهوریت که بود جی دی پی چیزا کسته یعنی مطلب منی شهرها مردم کم بود دیگه اکثر منی دیهاتا زندگی نه مو پوری افغانستان اگر بگیری بعضم کسته زراعت کسته صرف 27% جی دی پی افغانستان کسته جور کرد یعنی زراعت کسته صرف 27% چی جور کرد دیگه ما مطلب شموره تمام از ملکار کسته مثالش دادم ترقی یافته ملکارم مثالش دادم زرعی ملک مثل پاکستانم دادم که زراعت چی خوبه تمام چیش خوب است و خود افغانستان رو کسته ما گفتی که مثلا تو صرف میتونی یتر بگی که 1/4 اقتصادی از اون ملک کسته جورم تر 1/4 اقتصادی پاکستان رو کسته جور باوجود دریاها باوجودی که مطلب زرخیز و موسم و تمام چیز چی داره خالی هزارجات در مقابلی پاکستان خو خامخا دیگه کمزورین بیشک او در فرش واتر کسته داره لیکن مسئله ترس که کوبان دمو تر که ما گفتم یک طرف شی پیتاوروخه یک طرف کسته سایروخ است سایروخ ش تور زیاد پروداکشن نمیده و دوم افتوروخ شم کسته خود دریا کی ناور کسته خود دریا د اینجی چیزام شد گالی دریایی کی اور خود بلی کوخت برده نمیتن اگر تو بودی اکسپنسیو است گران است برستو دیگه نال مثلا اینی پارتی لیمیتیشن است خو اینالی سولوشن چیزه در نظر از ما مطلب نمیگم که باید امیتر شونه دیگه دوستا که اکسپرت است پروفشنال اونا شاید از ما که بهتر ایده داشته باشه مطلب ما مطابق ذهنیت از خودم مطابق سوچ از خودم مطابق فکر از ما هزارجات چیز پتانسیل داره در نظر از ما از تمام اول او چیز که هزارجات ضرورت داره او کسل زونینگ است چرا زونینگ است چرا که هزارجات کسته دست نخورده زمین است نیچرال بیوتی در از خود کسته برای که تو نیچرال بیوتی شر استعمال کنی امو خدوخالی کی خوشنمایی قدرتی کی داره تو بهتنی برای انجنی
پروگرس تو کنی تو اول ذره دزی داره که تو زونینگ کنی. چرا ذره دی زونینگ داره؟ از خاطر ازی که تو کوهایی که خوشنمای نیچرال بیوتی که داره، اوای خوشنمایی که او داره، اور کست مردم ده گیرچ خانه جور نکنه، فالتو ور جای کست خانه جور نکنه که همون نیچرال بیوتی شر تو تباه کنی، از بین کست ببری. امزو خاطر تو باید کست اول ذره زونینگ داره که محدود کنه که یار اینی ایریا رزیدنشیال ایریا، اینی ایریا کسته که زمینایی که بهتر افتا و روخ است، حاصل خیز است، نزدیک آو است، میتونه چیزشن اینی ایریا اگریکلچره. منی اگریکلچر ایریا تو خانه جور نمیتونه، باید کسته این صرف برای زراعت باشه. تو اینجا اندستری کسته جور نمیتونه، صرف برای چیزا باشه. و او ایریایی که مثلا د سړکان نزدیک، د بازار نزدیک است، د قوت کار آدم کسته پیدا میشه، او ایریا کسته تو اندستریال ایریا جور نه کیار اینج کسته اگریکلچر نمیشه دیگه. اینج تو نمیتونی رزیدنشیال ایریا جور کنی، خانه جور کنی فالتو دیگه. اینی که مثلا یک دفعه که تو 4 تقسیم که تو مونی، یک حصه دیگه چیز است که تو میگن یک ایریا نیچرال بیوتیز داره، نیچرالی خوشنمای است. و دویم کسته اون که نایاب پرنده است، نایاب فرمسال جانور است، نایاب گیاه است، نایاب درخت است. تو کسته ور نیچرال ایریا کسته جور نه یار اینج نه اندستری میشه، نه اینج کسته یگو رزیدنشیال جگه جور میشه، نه اینج کسته اگریکلچر میشه. تا که تو مطلب نیچرال چیزی است تو کسته بچاو کنی. وقتی که تو زونینگ شد، بعد زونینگ کسته تو اینالی تو اصل پتانسیل شرطو پیدا میتنی. از خاطر زو تو اصل پتانسیل پیدا میتنی چر که وقت دفعه که تو زونینگ کردی، مردمایی که فالتو کس زمینای زراعتی تو کس تقسیم نمیشه، صرف مو مردمایی که تعلق شق زراعت است، واقعی من اگریکلچر مو فهمن، من بیزنس اگریکلچر اونا من اگریکلچر مورو زمینای اگریکلچر همیشه اگریکلچرال مومنه. و تو اور کس زمینا دیولپ میشه، یک چیزی که همیشه اگریکلچر مومنه. و مردمایی که میخواه قد چیزا کنه بزونا کسته قد تکنولوژی میره، قد خود اونا خامخا دیگه چرکی بیزنس یا چرکی کاروبار شسته. و تو هر چی که سرمایه کاری کنی میارزم بغیر زونینگ. اگر تو سرمایه کاری کنی، سرمایه کاری زایم شه، چرک صبح اونج مردم خانه جورنه، زمین تقسیم مونه. یا مثلا یک دنه فارمرز است، یک دنه دهقان است، تو اون یار کی درو قیمتای زمین درو بال مره، مگه بیا که اینج ما یک دنه چیزا جور کنم دیگه، یک اینج هاوسینگ اسکیم جور کنم. می ترکش مو دبنی پاکستان درو میگن که مطلب جنگل درختای میوه کسته درو کٹ میشه، زمینای زراعتی درو بلشی شهرک درو جور شده داری، درو چیزا کسته جور شده داری. خوب ازی کسته چی کار میکنه که اقتصاد یک ملک را کسته تباه منه. یک دفعه که تو مگیار اینی اگریکلچر ایریا، اینج بغیر اگریکلچر هیچ کاری دیگه نمیشه. باز اون چی کسته فالتو آدم از اینج برو بدر میشه، صرف منای کی بنی اگریکلچر است و اون اینج مور. و تو مگیار اینی زمین صنعت است، باز اون فالتو آدم برو بدر میشه. او زمین کسته گران نمیشه. او زمین کسته وقتی که تو مگیار اینی اندستریال ایریا بس تو خلاصمی برای بجلی پیدا نی، برای کسته سړک پیدا نی، برای استوریج کسته تو اینوست منی، برای چیزا منی. بازو چی کار میشه که او علاقه صنعتی تو کسته چرک صنعتا یک جای کی میشه، بس صنعتا نزدیک یک دی خسته کاست تو کسته کمش چیزا میشه، اندستری تو کسته اونجا بیلد میشه، بنیاد اندستری تو کسته جور میشه. رزیدنشیال ایریا که تو گفت یعنی رزیدنشیال ایریا بازو چی کسته فالتو کارخانه نمایه، فالتو چیزا نمایه، فالتو بزنس نمایه. بازو چی کار میشه که خوشنمای جور میشه، ریلکس جور میشه، پارکا جور میشه. فر مثال کسته مردم روډایش سیف است، گلیایش کسته سیف است، خوشنمای جور میشه، ویلیو خانه کسته سیف میشه، سرویسیزی که اونجا پیدا میشه سیف پیدا میشه. بازمزو خاطر کسته وقتی که تویتر پلنینگ مونی این نه صرف کسته نیچرال بیوتی زور نگاه منه، خوشنماییش نگاه نه، و این کسته اترکت منه. از بعد کسته هم اینوسترز را اترکت نه، اینوسترز خبره که ما کجا برم، صنعتی علاقه، اگریکلچر علاقه، رزیدنشیال علاقه، برای ریال استیت، برای فایننس، برای چیزا کسته. و اگر تو میخوای کسته برای چکر بری، برای توریسم بری، برای چیزا بری، خودتون نیچرال ایریا که تو مثلا کسته اشته دنامی مثلا مثل نیشنل پارک وری اشته، یا فر مثال گو گو دنا کسته ریزرو اشته برای گو وایلد انیمال کسته، گو برد کسته، گو پلانتس، گو تریز کسته دیگه. تو خو تمام چیز رو وقتی که تو انت چیزا کردی بس تو کسته بنیادی ترقی کسته بنیادی چیزا جور میشه. و از تمام زیاد که پتانسیل که از درجات در نظر از ما او توریسم است. لیکن وقتی که تو زونینگ کردی از بعد تو توریسم کسته واقعی میتونی، چرا که تو رزیدنشیال ایریا خوشنمایی از درجات درسته که کوه بس کو برای کو تو که رزیدنشیال ایریا اینج که تو بیلد منی که تو جور کنی، بزو خامخا دیگه اون نیچرال او اترکشنی که او داره، خوشنمایی که او داره، خامخا کسته توریست کسته جورن شرطی که مطلب تو در زونینگ کردی که یار اینی رزیدنشیال ایریا بس تو مطابق ازو پلان میشه، مطابق ازو کسته اینوست میشه. بس مردم خامخا دیگه بس اونای که توریست یا من رزیدنشیال ایریا تو ما یا من نیچرال
ایریت مطلب منی نشنال پارکس و غیره کست ما تو بریزنا کست سهولیاتم کست تو جور میتنی برای توریست کست دمانی جگیخ کست و دیوم کست دیگه انواع سرمایه کارام کسته همونطور که گفتم من اندستری و من چیزا کسته مایه و زرجات کسته اندستریال بنیاد کسته واقعی داره چرا که مینرالز داره مثل کویلا وری داره که مثلا بنیادی انرژیش جور میشه و آینگ داره که مثلا بنیادی چیزا جور شنه بنیادی هیوی اندستری که است بنیاد زور که است بریش جور کنه و آذر مهنت کش است و آذرجات نیچرال بیوتی داره دیگه نیم مثلا که است مو مریزی که است مزید که است به سامیتنی مثلا اینی صرف یک چند گبابت که یک استارتینگ پوینت است برای دیسکشن ما نمیگم که واقعی این میترشنه و ما تمام فهم است یعنی ما تمام چیز سر خلاص شه مثلا یک ایده است و مقصد زیم که است تئوریتیکال است مثلا یک است هایپوتتیکال است یک است صرف برای زیست که تو دیسکشن کنی که یار پتانسیلی یک علاقه کسته چیز پتانسیل مردمایش کسته چطور است نو چطور کسته او جور منی چطور کسته او بیلد کنی یک دیسکشن است دیگه مردمایی که در این ایریا اکسپرتیز داره از ما که بهتر سرش خلاص میشه بهتر مفهمن مردم مفهمن زمین مفهمن صنعت مفهمن اگریکلچر مفهمن اقتصاد مفهمن دیگه اونا کسته میتونه بهتر ایده کسته بیده مثلا اونا میتونه ریجکت کنه باز ایدیاز میگه یار اینی گواهی تو گزد غلطه بعضی بگه خو اینی ایده کسته یک استرانگ اینی ویک پوینت هست آدم بریز مقصد از این چیز است که صرف یک دیسکشن پوینت شونه تاکه مردم آلریدی بیشتر سوچ کنه وقتی که تو ایده داشتی سوچ داشتی فکر داشتی یقین کو چانس ملام شه دنیا که است همیشه دمانی سایکل است ایتر نیست که فرض مثال یک مردمی که یک زمین قبضه شد و همیشه تای قبضه منه همیشه چانس است همیشه تو چانس ملام شه همیشه یک قوم رو که همیشه چانس ملام شه از رو گورم از پیش چانس ملاو شده از بعدم که است ان شاء الله چانس ملاو میشه که اونا که است دوباره خونده زمین خشونه دوباره صاحب اختیار صاحب زندگی خشونه و اگر ایدیاز بود آلریدی مردم دیسکس بود ذهنات تیار کرده بود بازو که است آسان میشه که مثلا که است ملک رو که است چیزیش که است که مثلا بنیادایش صحیح بنیادا که است بریش اشته میشه امیدم که مثلا ما جواب سوال زی دوست خور که است داده باشم و امیتر کسته دوستا کسته دوباره زی کسته مجبور کرده باشیم که اونام کسته کم سوچ کنن کم فکر کنن دزی تایپ دیبیتا دزی تایپی دیسکشن ها کسته اگر سوال دارین یا گو اعتراض دارین یا گو تنقید دارین یا گو پوینت اون میخواین ریجکت کرین ضرور کسته دزما بیرسنین ما کسته انشالله دولین ترین فرصت کسته کوشش منم که جواب شما بدم امیدم که تایم شم ضایع نشده باشه موضوع گو چیز یاد گرفته باشین تشکر